الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله إيمانا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران عزیز، بارک الله فیکم. در حلقه گذشته صحبت طولانی در مسئله شروط التکفیر و سببه و موانعه داشتیم. البته مقدمه و فهم در این مسئله صحبت کردیم و آخرین صحبت ما این در مسئله حکم ظاهر بود که بر ما واجب است که معامله ما بر انسان ها با ظاهرش باشد، یعنی با ظاهر انسان را مسلمان یا که با ظاهر انسان را کفر میدیم. بخصوص در مسئله کفر علما میگن یجب معاملت الناس بالظاهر فی التکفیر. در مسئله تکفیر واجب است که ما با مردم در مسئله تکفیر ظاهرا حکم بدیم. هر کسی که کفر صریح را انجام داد بجا آورد، ما اون را کافر میشماریم، مگرم در حالتی که وجود منع کننده از منع کننده های تکفیر و عذر به وجود بیاید. و در این مسئله سخن عمر ابن الخطاب رضی الله عنه را بیان کردیم. پس این دلالت میکند که در بعضی حالت ها مسلمان یکفر المسلم علی ظاهره. ما ظاهرا یک مسلمان را حکم به کفر میدهیم و حکم به ردت و مرتد بودنش میدیم و شاید این مسلمان در نزدش عذر یا منع کننده از منع کننده های وجود داشته باشد که ما بیخبریم و الله رب العزت و الجلال به این بنده عذر میدهد. معنای سخن ما این است که وقتی که ما در مسئله تکفیر به ظاهر حکم میدهیم، شاید در بعضی حالت ها ظاهر یک انسان را میبینیم که شکننده از شکننده های اسلام را بجا آورده است، به مانند شرک را انجام داده است، طواف در بین قبور یا دیگر چیزهایی که شرکیات را و به الله سبحانه و تعالی ند قرار داده است. در این حالت ما حکم به کفر میکنیم، چرا که ظاهرش کفر است، عمل کفر را انجام داده است. اما شاید عذر داشته باشد و منع کننده داشته باشد که ظاهر نیست و خفی هست و پنهان است و الله رب العزت و الجلال خودش میداند و این انسان حکمش در این دنیا کافر است و در آخرت الله سبحانه و تعالی به عذرش نگاه میکند. البته عذر در آخرت عذر است و الله سبحانه و تعالی به اعتبار همین عذر امتحان خواهد کرد. و این چونین به مانند همین ما اهل فطرت را حکم به کفر میدیم، به مانند اهل فطرت یا که دیوانگان از مشرکین، کسانی که از مشرکات دیوانه باشد، از خوردهش دیوانه است، مثلا تا بزرگ شویش یا فرزندای مشرکین، اینها حکمشان حکم کفر است. اما در این دنیا حکمشان حکم کفر است و معامله ما به اونها معامله حکم کفر است. اما در آخرت اینها در نزد الله سبحانه و تعالی معذور هستند و امتحان کرده میشوند. معذور هستند و امتحان کرده میشوند. بارک الله فیکم. یعنی مقصد از حکم کفر ماندن این نیست که ما یک باره بگیم که اینها خالدن مخلدن فی النار. این چنین نیست. و این چنین عکس این سخن به مانند این که ما در بعض حالت به یک انسان حکم به اسلام میکنیم، به یک انسان حکم میکنیم که مسلمان است. شاید این انسانی که ما حکم به اسلام میکنیم در نزد الله سبحانه و تعالی کافر باشد، چرا که ما ظاهرا میبینیم که این مسلمان است، شهادتین را گفته است و شعارهای اسلام را، بعضی از شعارها را به جا میآورد. اما در نزد الله سبحانه و تعالی شاید کافر است، چرا که ما از باطن اون بیخبریم، چرا که باطن اون شاید کفر باشد، مثل منافقایی که ظاهرش اسلام است اما باطنش کفر است. سبحان الله. یا کسانی که در باطنش کفر یا شرک وجود دارد که ما نمیدانیم، ما بیخبریم از ظاهر اون، از باطن اون، اما به ظاهرش که نگاه نظر کردیم که ظاهرش شعارهای اسلامی هست، ما به اون حکم اسلام بدیم.
والله اعلم. پس الله رب العزت و الجلال از ما طلب نکرده است که ما باطن های مردم را کفت و کاب بکنیم، نظر بکنیم و این امر به ما واجب نیست و این یگان امر مطلوب هم از جانب شریعت نیست، بلکه ما وظیفه دار هستیم هم به اسلام و هم به کفر در حالت حکم دادن به ظاهر حکم بدیم. هر کسی که اسلام را ظاهر کرد، آشکار کرد، ما قبول کردیم و حکمش را مسلمان دادیم و هر کسی که ناقض از نواقض اسلام را بجا آورد و کفر صریح را انجام داد، نظر کردیم که بی اکراه و بی خطا با قصد فعل انجام داد، ما این را کافر می شماریم، البته با ضوابط های معتبری که وجود دارد، شروط تکفیر، موانع تکفیر. و به این اصل بزرگ ما دلالت های زیاده از سنت وجود دارد و آنچه که دلالت میکند از سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم این قصه اسامه بن زید است. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به اسامه بن زید گفتند، یعنی اسامه بن زید وقتی که یک مردی که لا اله الا الله گفت این را به قتل رسانیدند، پیامبر صلی الله علیه و سلم به اسامه بن زید گفتند آیا کسی لا اله الا الله گفته را میکشی؟ اسامه بن زید گفت انما قالها خوفا من السیف، این مرد از سبب از شمشیر ترسیدن لا اله الا الله گفت، از سبب ترس لا اله الا الله گفت، برای همین کشتم. من فهمیدم که از سبب ترس بود، حقیقی نبود. رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گفتند؟ به اسامه بن زید گفتند افلا شققت عن قلبی، آیا قلبش را شکاف کردی؟ آیا از قلب درون این بنده آگاه شدی؟ البته که نه، این سوال استفهام انکاری است که این روایت را امام مسلم رحمت الله علیه روایت میکرد و این حدیث و این اصل بزرگ دلالت میکند که ما به ظاهر انسان نظر میکنیم، ظاهرش مسلمان است، ما به این حکم اسلام میتیم مگرم در حالتی که کفر صریح را آورده باشد. یعنی اسلامی صریح و صحیح ثابت شده تنها با کفر صریح و بواه ثابت نابود میشد، با شک نابود نمیشد. ابن تیمیه رحمت الله علیه میگویند در کتاب خود که ایمان ظاهر اونی که احکام دنیا به همون میرود، لازم نمیدارد به ایمان باطن. یعنی ما یک انسان را دیدیم که ایمانش ایمان ظاهری هست، یعنی ظاهرا دیدیم که ایمان دارد، ما به وی در این دنیا حکم اسلامی را میدیم و این لازم نمیشمارد که باطنش هم مسلمان باشد. چرا که ما از باطن اون بیخبریم، چرا که الله سبحانه و تعالی از ما فقط ظاهر را طلب کرد، ظاهرش را دیدیم که مسلمان است، پس این مستلزم نیست که باطنش هم مسلمان باشد. یعنی هر انسانی که شما میبینید که ظاهرش مسلمان است، این لازم نمیداند، 100% لازم نیست که باطنش هم مسلمان باشد، چرا که بسیار منافق ها بودند و هستند که ظاهرشان به نهایت مسلمان میتابد اما باطنشان کفر است، اعوذ بالله من ذلك. پس ایمانی که احکام دنیا به اون معلق هست، این ایمان ظاهری و اسلام ظاهر است. شلیک این سخن را شیخ الاسلام در مجموعه الفتاوا مجله 7 صفحه 138 ذکر کرد. و این چنین ابن تیمیه رحمت الله علیه در حکم فرزندان و اولاد کفار میگویند که و منشأ الاشتباه فی مسئله اشتباه احکام الكفر فی الدنیا باحکام فی الاخره، یعنی اصل پیداشوی اشتباه در مسئله اشتباه احکام کفر، این احکام کفر در دنیا و احکام کفر در آخرت است. یعنی بعضی انسان ها حکم کفر دنیوی را از حکم کفر اخروی جدا کرده نمیتوانند و اصل پیدایش تمام مشکلیشان و اشتباه و خطایشان در همین است که حکم دنیا را به حکم آخرت آمیخته میکنند و حکم آخرت را به حکم دنیا آمیخته میکنند. ما میگوییم ما ظاهرا در این دنیا حکم اسلام دادیم و حکم آخرتش غیر حکم دنیا است و ما به کفار ظاهرا حکم کفار دنیوی دادیم
و کسی که نواقض الاسلام را بجا آورد ظاهرا حکم کفر را دادیم و در آخرت شاید عذر داشته باشد و حکمش دیگر حکم است. پس حکم دنیا، حکم کفر دنیا دیگر حکم است و حکم کفر آخرت دیگر حکم است که ما باید بین این جدا کنیم. یعنی حکم کفر در دنیا این دیگر حکم است و حکم کفر آخرت دیگر حکم کفر است. ما در دنیا به ظاهرش حکم میکنیم و عذر به اون داده نمیتوانیم اگر عذر البته نه آمده باشد، اما عذر آمده باشد به ما معروف است که عذر داده میتوانیم. ما میگیم حکمش در این دنیا حکم کفر است، معاملهش ظاهرش که کفر است معامله کفر است، اما در آخرت حکمش به الله رب العزت و الجلال است. و این چنین امام طحاوی در عقیده اهل القبله ذکر میگن که ولا نشهد علیهم بکفر ولا نفاق ما لم يظهر منهم شيء من ذلك ونظر سائرهم الى الله ونظر سرائرهم الى الله. و ما میگن به یک مرد مسلمان به کفر شهادت نمیدیم، به نفاق هم شهادت نمیدیم در حالتی که کفر را و نفاق را ظاهر کرده نباشد. یک مرد مسلمان است در حالتی که این مرد مسلمان کفر را آشکار نکند، ظاهر نکند، نفاق را آشکار و ظاهر نکند، ما این مرد مسلمان را کفر یا که نفاق حکم نمیدیم و ما حکمش را حکم اسلامی میدیم و اسرار اون را، پنهانی اون را با الله رب العزت و الجلال میگیم. یعنی ظاهرش را دیدیم که مسلمان است، اما از پنهان اون ما کافتکاب نمیکنیم، با الله رب العزت و الجلال ترک میکنیم. خیلی که شارح همین کتاب طحاوی ابن ابی العز حنفی ذکر میکنند. ابن ابی العز حنفی در کتاب عقیده طحاوی شرح ذکر میکنند که لأن امرنا بالحکم علی الظاهر، میگن که برای آن که ما امر شدیم بر حکم کردن بر ظاهر مردم، یعنی ما از جانب الله مطلوب شده ایم، امر شده ایم که به ظاهر مردم حکم بکنیم. وقتی که ظاهرش دلالت به اسلام کند و اسلام است، ظاهرش دلالت به کفر صریح و واضح که بغیر اکراه و بغیر خطا باشد، در این حالت حکمش حکم کفر است. پس از همین جا قاعده حکم بر ظاهر پیدا شده است و از همین جاست که قاعده حکم بر ظاهر کردن مردم به وجود آمده است تا همان زمانی که بخلاف ظاهرش ما متیقن باشیم، یقین بکنیم. یعنی وقتی که ظاهرش اسلام باشد ما از ظاهر به دیگر چیز نگاه نمیکنیم تا زمانی که یک خلاف ظاهرش عملی را انجام بدهد، عملی کفری را که یقینا ما ببینیم. و این مسئله بنواد مهم بود که به شما از حلقه گذشته مانده بود و باز بیان کردیم. بارک الله فیکم. و مسئله دیگر این مسئله حکم لعنت کردن کافر معین. بارک الله فیکم. آیا ما مسلمان ها می توانیم که یک کافر معین را لعنت بکنیم؟ علما می گویند اگر کافر در حالت کفر وفات کرده باشد، یهود، نصارا یا یک کسی مشرکی که در حالت کفر وفات کرد، شما دیدید که در حالت کفر وفات کرد یا علما گفتند که در حالت کفر وفات کرد، در این حالت لعنت کردن کافری معینی که در حالت کفر وفات کرده است جایز است. بارک الله فیکم. در حالتی که در این مسئله البته کمی اختلاف در بین علما است، لیکن این اختیار ابن تیمیه رحمت الله علیه است که ذکر میکن در مجموع فتاوا مجله ششم صفحه 512 میگن لعنت المعین او معین فإن علم انه مات کافرا جازت لعنته. لعنت کردن کافر معین، یعنی لعنت کردن یک کسی معین فهمیده شود که همین در حالت کفرش وفات کرده است، در حالت مشرکیش و کفریش وفات کرده است، لعنت کردن جایز است. یعنی انسان کافر در حالت کافر وفات کرده اند، در حالت کافر وفات کرده باشد لعنت کردن جایز است. اما اگر یک کافر حالا زنده باشد، کافر باشد، این کافر را لعنت کردن علما میگن بهترش خوب نیست و جایز نیست. دلیل این است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در دعای قنوت کردند و ابو سفیان و صفوان و حارث ابن هشام اینها را لعنت کردند، در قنوتشون لعنت کردند و الله رب العزت و الجلال سوره آل عمران آیه 128 را فرستاد و گفت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لیس لك من الامر شیء
او یتوب علیهم او یعذبهم فانهم ظالمون. در دست تو هیچ امر نیست. لیس لک، برای تو هیچ امر نیست اونها او یتوب علیهم او یعذبهم، الله شاید اونها رو ببخشد یا که عذاب بدهد و اونها ظالمانند. البته ابو سفیان بعد از این مسلمان شد. حارث هم مسلمان شد. حارث ابن هشام برادر ابو جهل، برادر ابو جهل هم مسلمان شد. سفیان مسلمان شد. یعنی یک کافری که امید از مسلمان شدن اون هست و از اون هیچ ضرری به مسلمان ها دیده نمیشد، لعنت نکردنش افضل است و البته لعنت نکردنش خوب است و لعنت کردن اون جایز نیست، چرا که شاید مسلمان شود. اما یک کافری که در حالت کافری وفات بکنه لعنت کردنش جایز می باشد. بارک الله فیکم. اما یهودها، البته یهودها مطلقاً کفر هستند، لعنت کردن اونها به گفت علما جایز است. بارک الله فیکم. یهود، نصارا و کسانی که البته شرک را انجام دادند و امیدی اسلام شدن اونها قریبا که دیده نمیشد. بارک الله فیکم. پس این یک مسئله دیگر بود. مسئله دیگری که ما به شما همچون تنبیه میرسونیم در حلقه‌های گذشته به شما بیان کردیم، تکفیر مطلق لازم نمیشمارد که تکفیر معین هم کرده شود. یعنی ما بگوییم که کسی که قرآن را مخلوق بگوید کافر هست، این تکفیری مطلق شد. کسی که قرآن را مخلوق میگوید کافر است، این تکفیری عموم است، تکفیری مطلق است. اما یک نفر بیاید و بگوید که فلان انسان احمد یا زید یا عمرو نامش بگیرد و بگوید که فلان انسان معین که قرآن را مخلوق میگوید، ما در این حالت زود نمیتوانیم که بگوییم این کافر است. البته شروط تکفیر و مانع تکفیر در این حالت البته مسئله معلوم فی الدین بی ضروره نیست. این مسئله خفی است، هر کس شاید نفهمد. در این مسئله جهل و عذر می شود. در این مسئله حجت باید قائم کرده شود. موانع تکفیر که اکراه، خطا، عجز، نسیان هست دیده شود. بارک الله فیکم. یعنی مسئله هایی که در اون علما حکم مطلق و معین را بیان کرده اند لازم نمی شمارد که حکم معین هم داده شد. به مانند چه خیلی که به شما بیان کردیم، به مانند کسی بگوید که قرآن مخلوق است، ما میگیم کسی که بگوید کافر است. اما وقتی که یک کسی نفر معین میاد، در این حالت ما قیام الحجه اول داریم و بعد از این جهل موانع التکفیر داریم، شروط التکفیر، موانع التکفیر البته نظر کرده میشد. بارک الله فیکم. البته این مسئله رو ما در حلقه های گذشته بیان کردیم. چرا به شما یک بار دیگر خاطررسانی میکنیم؟ چرا که این مسئله به نهایت ضرور است و به نهایت انسان رو از حقیقت اگر انسان بیخبر باشد دور کردنش هم ممکن است. و بعد از این همه صحبت های دور و دراز ما میگذاریم به شروط التکفیر. شرط اول شروط التکفیر، شرط اولی تکفیر کردن، کفر شمردن غیر کس این است که علما میگن ای یکون هذا العمل کفرا مخرجا من المله بالدلیل القطعی. همون عملی که این انسان انجام میدهد این عملی کفری باشد که انسان را از اسلام خارج بکند، از ملت اسلام خارج بکند به دلیل قطعی. یعنی شرط تکفیر این است که عملی که یک انسان انجام میدهد همون عملش عملی کفری باشد که کفری از اسلام بیرون کننده باشد، کفری خارج کننده از ملت اسلام باشد و همون عمل با دلیل قطعی، با دلیل 100% واضح و روشن ثابت شده قطعی اسلامی شرعی قرآن و سنت اثبات شده باشد که همون عمل عملی کفر است که انسان رو خارج میکند. شرط اول انسانی که یک عمل رو میکند، کدام وقت ما میتوانیم حکم کفر بکنیم؟ اول باید نظر به عمل بکنیم، عملش رو میگیریم که عملش چه خیلی عمل است. عملش رو دیدیم که عملش عملی کفری نیست، یا عملش عملی اختلافی است، یا عملش عملی شبهناک است. در این حالت ما کفر کرده نمیتوانیم. وقتی که دیدیم که عملش در حقیقت عملی کفری است و دلیل قطعی قرآن و سنت آمده است و بیان کرده است که این عمل عملی کفر است و انجام دهنده این عمل از اسلام خارج می شود و از ملت اسلام بیرون می شود، در این حالت شرط اول به جا آمد. و بعد از این
به شرط دوم نگاه میکنیم. شروط التکفیر شرط دوم ای یثبت وقوع هذا المسلم في فعل هذا الكفر. شرط دوم این است که ثابت شود که یک مرد یا یک انسان مسلمان به همین فعل کفر واقع شده است. یعنی یک مرد مسلمان را کدام وقت کافر کرده می شود؟ ما گفتیم شرط اول این که عملی کرده اش کفر باشد و شرط دوم این که همین مسلمان در حقیقت به فعل کفر واقع شده باشد، شبهه نباشد. واقع شد یا نشد در همین مکان شبهه باشد، در این حالت هم کسی را حکمی کفر کرده نمیشه، چرا که ما با شبهه حکم کرده نمیتونیم. در حالتی که 100% به عملی کفر واقع شد و همین عملش ظاهرا واقع شدنش معروف شد که احتمال در اینجا وجود ندارد و ظاهر شدن به یک عمل، یعنی واقع شدن به یک عملی که عملی کفر است و احتمال غیر از کفر ندارد، در این حالت حکم کفر کرده میشد. اما در حالتی که عملی واقع شده مسلمان به یک عملی کفر احتمال داشته باشد، احتمال کفر را هم دارد و احتمال کفر را هم ندارد، در این حالت ما حکم به کفر داده نمیتونیم تا زمانی که ما این مسئله را یقینا 100% با تفصیلش بیان بکنیم و فهمیم. یعنی یک مرد مسلمان و یک زن مسلمان به یک عمل واقع شد که این عمل احتمال دارد، این عمل را بعضی انسان ها میگن که کفر است و بعضی انسان ها میگن که کفر نیست. در این حالت ما حکم به کفر داده نمیتونیم، چرا که این عمل یا که در اینجا یقینا قطعی ثابت شدن ایستاده است، یعنی عمل کفر بودنش قطعی نیست. بارک الله فیکم. شرط سومی تکفیر کردن، شروط تکفیر، یعنی شرط سوم این است که کسی که کفر را انجام میدهد، فاعل کفر، انجام دهنده کفر، باید در کاملترین اهمیت باشد، یعنی عاقل باشد، بالغ باشد و مختار باشد. یعنی همین عملی کفر را به اختیار خودش انجام داده باشد، یعنی مکره نباشد، کسی دیگر اون را مجبور نکرده باشد، غیر مکره، یعنی یک کسی دیگر این را مجبور به کفر کرده نباشد. و در همین حالت از نظر شریعت این انسان به جوابگری کشیده می شود و این انسان حکمش کفر کرده می شود. و این چونین از این شرط تکفیر، شروط سوم، فهمیده می شود که طفل، کسانی که کودک هستند و به بلاغت نرسیدند یا که کسانی که عقل ندارند، مکلف نیستند، به مانند مجنون، جنون ها، اینها یعنی دیوانه ها و طفل و کودک ها وقتی که عملی کفری را، شرکی را انجام می دهند، در این حالت به اونها حکم کفر و شرک گذاشتن جایز نیست و این از شریعت نیست، چرا که حدیث صحیح آمده است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگن رفع القلم عن ثلاث: عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يبلغ، وعن المجنون حتى يعقل. از انسان خواب رفته تا بیدار شدن است. انسان خواب در حالت خوابش یگان سخن شرکی، کفری یا یگان عملی بد را انجام میدهد که در حالت خواب هست، به عقل است، نمیفهمد، عقلش رفته است، در این حالت به اون قلم برداشته شده است، هیچ گناهی نیست. و این چنین کودک و صبی که به سن تمییز یا بلاغت نرسیده، در این حالت از اون قلم برداشته شده است و حکم کفر و شرک به اون گذاشته نشد. و این چنین انسانی که مجنون است و عاقل نیست، در این حالت تا زمانی عاقل شدنش، به عقل در آمدنش، یا کودک تا زمانی به بلاغت رسیدنش، یا خواب رفته تا خستنش، به اونها حکم کفر و شرک مانده نمیشد. ببینید شرط سوم از شروط های تکفیر این است که انسانی که کفر را انجام میدهد، فاعل کفر، انجام دهنده کفر، در حالتی کامل الاهمیه باشد، یعنی با اهمیت، یعنی عاقل باشد، بالغ باشد و عمل کفر را به اختیار خودش انجام دهد. چرا که اگر عمل کفر را به اختیار خودش انجام ندهد، کسی دیگر مجبور بکند، در این حالت هم این اکراه است، مکره حساب میشد و در این حالت سبحان الله
این کافر نیست. ببینید چگونه الله سبحانه و تعالی میخواهد که مسلمان ها را حفظ بکند در دینش و برآمدن از دین را بینهایت سنگین کرده است. شروط تکفیر، چهارمین شرط از شرطهای تکفیر این انتفاع الموانع است. البته این جدا است. انتفاع الموانع این هم شروط تکفیر میگن علما، یعنی ما باید نظر بکنیم. البته در اینجا پیش از اینکه به این مسئله رویم، ابلاغ الحجه هم هست. قیام الحجه میگن، یا که ابلاغ الحجه یکی از شرطهای شروطهای تکفیر. چهارمین شرط تکفیر ابلاغ الحجه. ابلاغ الحجه دو نمود هست. رساندن حجت، یعنی در دو حالت، یا بگوییم عملهایی که فهمیدن و دانستنش به هر یک فرد مسلمان ضرور است و معلوم فی الدین بالضروره میگویند عملهای ظاهری، در اینجا ابلاغ الحجت شرط نیست و در اینجا فقط ما اکراه را یا خطا را نظر میکنیم. اما عملهایی که ما در اون میخواهیم که حکم بکنیم، مینگریم که عمل معلوم فی الدین بالضروره نیست، دانستن از ضرور نیست، عملی خفی هست. عملی خفی است یعنی عملی که هر کس نمیفهمد، هر کس دانسته نمیتواند. در اینجا علما یا که طالب علم یا که مسلمان های قوی تر میفهمند که این عملی کفر است. در اینجا ابلاغ الحجه شرطی، یکی از شرط های ضروری موانع یا شرط از شرط های تکفیر است. یک انسان را دیدید که شرک را انجام داده است، در این حالت ابلاغ الحجت شرط نیست، زود اعتقاد به کفرش میکنید در حالتی که اکراه یا خطا نکرده باشد. اما وقتی که دیدید که یک انسان در مسئله های خفی بمانند قرآن آیا مخلوق است یا نیست، یا در غیر این مسئله هایی که خفی هست هر کس فهمیده نمیتواند واقع شده هست، در اینجا ما یک باره حق نداریم که حکم به کفر بدیم. اول شرطش ابلاغ الحجت است، قائم کردن حجت. قائم و ابلاغ کردن حجت چی گفتن؟ باید ما مسئله صحیح را از قرآن و سنت به این انسان رسانیم. به انسان بگیم که برادر یا خواهر عزیز، تو در این مسئله خطا میکنی، درستش من این است، این قرآن و سنت به تو میرسانیم. اما بعد از ابلاغ الحجت اگر شبهش برباد شود، شبهش نابود شود، حقیقت را فهمد و باز در همون شکنندهش بیستد، شکننده اسلام، این در حقیقت حکمش حکم کفر است. بارک الله فیکم. انا این یکی از شروط های تکفیر بود. و بعضی از علما که البته مائل به ارجاع شدند یا مرجئه ها میگن که و ای یقصد الکفر، یعنی یکی از شرط های تکفیر، شرط از شرط های تکفیر این که انسانی که عمل کفر را انجام میدهد باید این عمل را به خاطر کافر شدن انجام میدهد. و ای یقصد الکفر یعنی قصد کافر شدن کرده بعد انجام دهد، انا این کفر میشود. میگن و اعوذ بالله من ذلك، و این غلط است و این تهمت بر شریعت است. چرا که هیچگاه مسلمان عملی کفر را به خاطر کافر شدن انجام نمیدهد. اکثر انسان ها از سبب نفهمیدن و از سبب جهالت یا از سبب خواستن اراده دنیا و از سبب هوای و هوس خود چی میکنند؟ کفر را انجام میدن. و این سخنی غلط است و این شرط از شرط های کفر شدن نمیتواند. و ای یقصد الکفر، تا که کفر را قصد کند، این سخنی مرجئه است. اما اهل سنت و جماعت میگه و ای یقصد الفعل، عباره و لفظ به هم دیگر نزدیک است. یعنی انسانی انجام دهنده فعل را قصد کند، همون فعل را قصد بکند، یعنی همون سخنی گفته اش را یا که همون عملی انجام داده کفری اش را قصدن انجام بدهد، گرچه که بگوید که این عمل کفر نیست لیکن عمل درست است بگوید، این هم البته شرط از یا که شروط تکفیر است. و الا یقصد الفعل، یعنی همون فعلی انجام داده اش را قصد نکند. بارک الله فیکم. ما مثال آوردیم در حلقه گذشته که یک انسان وقتی که شترش با آذوقه و توشهش با آبش نابود شد، غمگین نشسته بود که شترش خود به خود پیدا شد.
در یک صحرایی که پیدا کردن امکان ندارد خود به خود به رحمت الله پیدا شد. از خرسندی گفت اللهم انت عبدی و انا ربک، ای الله تو بنده من هستی و من رب تو هستم. در اینجا این سخن کفر است، اما صاحب این سخن را قصد نکرده بود، این فعل را قصد نکرده بود. یعنی ما میگیم و الا یقصد الفعل، اهل سنت و جماعت میگن که همون فعل و سخن کفری را قصد نکرده انجام دهد، در این حالت این شرط از شرط های تکفیر است. اما اگر قصد کند، قصدن همین سخن را گوید، البته این کفر است، کفر میشود. بارک الله فیکم. و انمین شکننده های تکفیر بود یا که شروط های تکفیر بود. بارک الله فیکم. شروط یعنی شرط های از شرط های تکفیر بود که ما به شما بیان کردیم، 6 شروط تکفیر را. بارک الله فیکم. اما حالا میگذاریم به موانع التکفیر، من کننده های تکفیر، یعنی کدام چیزها من شما را از من کردن باز می‌دارد. شرط به وجود آمد، وقتی که شرط را دیدید که به وجود آمد، بعد از این به من کننده ها نظر میکنید. یعنی به آمدن شرط اکتفا نمی کنید، به نظر کردن شرط اکتفا نمی کنید که بعد از این به شرط نگاه کنید، شرط وجود دارد حکم به تکفیر دید. این غلط است. به شروط تکفیر نظر میکنید، وقتی که شروط تکفیر به جا آمد، بعد از این نظر به دومین چیز میکنید، به دومین زینه نظر میکنید، به من کننده های تکفیر. اگر من کننده های تکفیر نبود، بعد از این حکم به تکفیر میدید. بارک الله فیکم. سبحان الله. همه این را الله رب العزت و الجلال و رسولش گذاشته اند تا که ما در مسئله حکم به تکفیر کردن یک مسلمان شتاب نکنیم، احتیاج کنیم و از پیش خودمون هیچ یک مرد مسلمان را حکم به کفر ندیم. چرا که وقتی که حکم به کفر میدیم، مال اون حلال میگردد، بعد از این بین اون طلاق می شود، بین زن فرزند اون میراث از بین می رود، جنازه نماز به اون خونده نمی شود، عملهایش باطل می شود. سبحان الله، این امری بزرگ است. برای همین است که در مسئله تکفیر شروط وجود دارد که ما به شما عمل کرد، به شما 6 اونها رو ذکر کردیم. عملی که انجام میداد عملی کفری باشد و انسانی مسلمانی که به همون عمل واقع می شود به یگان احتمال به همون عمل کفری واقع شده باشد، احتمال در اون وجود نداشته باشد و فاعل انجام دهنده کفر در حالت اهمیت باشد، یعنی عاقل باشد، بالغ باشد، خودش به اختیار خودش به اکراه انجام داده باشد. و بعد از این و الا یقصد الفعل، فعل رو قصد نکرده باشد، یعنی فعل یا سخن کفر رو قصد نکرده باشد که ما این رو بیان کردیم. و الا یقصد الکفر، کفر رو قصد نکرده باشد. این البته و الا یقصد الکفر، این سخن مرجع است که ما این رو قبول نمی کنیم. بارک الله فیکم. و با همین شروط التکفیر به پایان رسید. موانع التکفیر 4 تاست: اکراه، جهل، تأویل و خطا. پس هیچ وقت ما به یک نفر معین حکم به کفر داده نمیتوانیم مگرم بعد از نظر کردن به همین 4 چیز. اول نظر میکنیم که این انسانی که یک عملی کفری را انجام داد اکراه بود یا نبود. اکراه بود، اگر اکراه باشد از البته این کافر نیست، این مسلمان است. بمانند عمار ابن یاسر رضی الله عنه، وقتی که عمار رضی الله عنه پدرشون یاسر رضی الله عنه و سمیه در نزدشون، در نزد عمار هم پدرشون یاسر هم مادرشون سمیه به قتل رسانیده شد از طرف ابو جهل عمرو ابن هشام. عمار مجبور شدن که سخن کفریه که ابو جهل از عمار میطلبید نطق بکنند، یعنی به زبان آورند. اما اکراه بودند، مجبور که بودند، به سبب این سخن کفری کافر نشدند. وقتی که به نزد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رفتند، پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند کیف تجد قلبک، ای عمار دلت را چخیل میابی؟ گفتند مطمئن بالایمان، دل من پر از ایمان است، اما مجبور شدم که من این عمل را انجام بدم، وگرنه مرا به قتل میرسانید، چخیلی که پدرم و مادرم را به قتل رسانید. بعد از این آیت نازل شد الا من شرح صدره بالکفر و من شرح صدره بالکفر الا من اکره و قلبه مطمئن بالایمان ولكن شرح صدره. یعنی که الله سبحانه و تعالی در این آیت میگه که هر کسی که در انجام دادن عملی کفر اکراه شده است، یعنی از جانب دیگر کسی مجبور شده است، در این حالت قلبش مطمئن به ایمان بود، این کافر نمی شود.
اما کسی که دلش را به کفر کشیده است و من شرح صدره بالکفر، دلش را به کفر کشیده است، این کافر است و کافر میشد. بارک الله فیکم. بارک الله فیکم. پس کسی که اون از اهل تکلیف نباشد، به مانند دیوانه ها، جنون، یا به مانند کودک ها، یا به مانند کسی که وی مسلمان بود و به وی حجت قائم نشده است یا از اهل فطرت است، بارک الله فیکم، در این مسئله ها در همه اش موانع التکفیر را یا که در اینجا داخل کردن ضرور نیست. چرا که کسی که جنون است، این جنون بودنش این موانع التکفیر است، دیوانگیش این خود موانع التکفیر است. کسی که کودک است در این حالت هم دیوانگی کودک بودنش این خودش موانع التکفیر است. یعنی ما یک انسانی دیوانه رو دیدیم که عمل کفر رو میکند، در این حالت موانع التکفیر، اکراه، جهل، تعویل رو نظر نمیکنیم، چرا که این خودش دیوانه است. دیوانه بودن، مجنون بودن، این خود این موانع التکفیر است. یا کسی که کودک است یک عمل کفری رو انجام داد یا شرکی رو انجام داد، در این حالت به موانع التکفیر، اکراه، جهل، تعویل، شروط التکفیر نظر نمیکنه. البته شروط التکفیر این سو صغیر است، کودک است. و بارک الله فیکم، کسی که یک عمل کفری را انجام داد بعد از قیام حجت و بعد از نظر به شروط التکفیر و بعد از نظر به موانع التکفیر، معنی کننده التکفیر، ما میتوانیم حکم به این انسان معین بمانیم. لازم است که حجت بر وی قائم شود و لازم است که شرط های تکفیری که ما به شما 5 تا بیان کردیم و 6 تا بیان کردیم به همون انسان به وجود آید. و اسباب یا که سبب انجام دادن فعل کفری را ما باید بفهمیم که چرا انجام داد. سبب کفر را چرا انجام داد؟ شاید مجبور بود، شاید اکراه بود. و بعد از این باید نظر بکنیم که موانع التکفیر دور شده است، موانع التکفیر وجود ندارد و عذرهای شرعی وجود ندارد. در این حالت ما میتوانیم که به یک انسان حکم کفری معین بمانیم. بارک الله فیکم. پس مرتد، اون مرتدی که ما حکم به کفرش میکنیم، میگیم که این انسان مرتد است، این کافر است، همون انسان کیست؟ همون انسان مکلف است، عاقل است، بالغ است. هر وقت که یک فعلی کفر را انجام میدهد، کفرش کفر صریح است، کفر مبین است، کفر صریح و آشکار واضح است و این عمل را به اختیار خودش انجام داده است، به یگان اکراه، به غیر اکراه، عالم و دانست که این عملش عملی کفر است یا که دانست که این فعل بد است، قصد به فعل کرد. عالم بود، غیر جاهل، قصدن نه فراموشیان، قصدن انجام داد، عمدن انجام داد، نه فراموشی و نه در حالت خطا. چرا که این اعتماد به کفر کرد، یعنی کفر را به قصد انجام داد. مقصد در اینجا عمدن را ما کمی شرح میتیم، عمدن انه لا انه معتمد الكفر، یعنی قصدش قصد کفر نبود اما قصدش قصد فعل نبود. مرجع میگن که قصد فعل کرد یا نکرد، در اینجا کسی که قصد کفر نکرده باشد میگن که این کافر نیست. اما اهل سنت و الجماعت میگن که یک انسان قصد کفر نکرده باشد هم یک عمل کفر را انجام دهد، کافر است. ما میگیم که اگر فعل را اعتماد کرده باشد و این عمل ها را انجام داده باشد، ما اون را بعد مرتد میگیم. یعنی یک انسان را مرتد گفتن آسان نیست، کافر گفتن آسان نیست. کی را کافر میگید، کی را مرتد میگید؟ اول ببینید که مکلف باشد. مکلف یعنی که مجنون نباشد، دیوانه نباشد، کودک نباشد، خواب نباشد، در حالت بیهوشی نباشد، عاقل باشد یعنی دیوانه نباشد، بالغ باشد یعنی کودک نباشد، مکلف، عاقل، بالغ. کفری را که انجام داد کفرش صریح باشد، صریح یعنی آشکار باشد، بیان باشد، واضح باشد، که در کفرش قطعی باشد که هیچ شبهه نباشد، احتمال نباشد و این عمل کفری را به اختیار خودش به یگان اکراه انجام داده باشد، عالم باشد، جاهل نباشد، عمدن به یگان فراموشی، به یگان خطاگی این عمل را انجام داده باشد، یعنی عمد فعل کرده باشد، قصد فعل کرده باشد. در این حالت ما همین انسان را حکم به کفر
و حکم به مرتد بودن میدیم. بارک الله فیکم. و با همین حلقه این حلقه رو به پایان میرسونیم و البته در حلقه آینده به شما یعنی این 4 من کننده از من کننده های تکفیر رو بیان میکنیم، یعنی جهل، خطا، اکراه، تعویل رو شرح و توضیح میدیم، معنیش رو بیان میکنیم و هر یکی این شروط های خود رو داره، شروط های خودش رو ذکر میکنیم و بارک الله فیکم. بعد از این باز به مسائل دیگر واقع و داخل خواهیم شد.